بسه عاقبت به خیر شین. اصلا روی صورت دعا کنیم. مادر زیر خاک داری، پدر داری. ای ساکیه لب تشنگان، ای ساکیه لب تشنگان، ای جان جانم سرپای تهرانم، داغت شکست داغت شکست. آقا یه نفر بهم گفت من بچم تصادف کرد از دنیا رفت. گفتم حسینه داغ دیده، من هم مثل حسین. گفت خیلی اذیت نشدم، اما وقتی داداشم شهید شد تازه دیدم کمرم چی میکشه، فهمیدم حسین چی کشیده. داغت شکست به پشت من، داغت شکست میلاد. ای راحت جانم سرپایت، ای ساقیه ای ساقیه لب تشنگان، ای ساقیه لب تشنگان. میدونی چقدر دل او برا چنگ اول بد، قربون اون ذریع خوشگلت، قربون اون گنبدت از همه بالاتر، قربون اون حسینی که تو بین الحرمینه. دستا رو بگیرید دعا کنم زیاد شد حلالم کنید. ببخشید منو گر نگاهی به ما کند زهرا. گرفتارا مریض دارا چه خبره؟ آی من میخوام تموم کنم. گر نگاهی به ما کند نه تیر خلاصه. یه نام زهرا رو خوب بگیم. وقتی میگی یا زهرا تو رو مولا دست بیاد بالا. آخه این مولا گفت خیلی بده مردا توی مرد یه زنی رو بزنه. به بلا خیلی سکته تو روی مردی خانومشو کتک بزنه. بابا نه مرد عادی جلوی حیدر کرار. گر نگاهی به ما کند دست راستی بیار بالا. کم نخواهد پای بسیارش هر که خواهی عطا کند. خانوما محجبه ها چهره پوشد ز مرد نابینا تا به این حد حیا کند. اللهم عجل ولیک الفرج. حرم ها طبق دستور آیت الله بهجت دعای مستجاب تو خرج مولا کنید، یاد مولا باشید. انشاءالله این علائمی که هست خدا اونایی که میخوان شیعه به زمین بخوره نمیذاره. آقا ما بی کس نیستیم، ما حیدر رو داریم، ما امیر المؤمنین رو داریم. این دسته رو بگو امیر المؤمنین مش کنید بخوره تو دهن همه اونایی که علیه شیعه هستن. همه رو به آقا دو دقیقه بشینید. آقا جان ما حرفمون با مولای ما علیه. من میگم امیر المؤمنین هر کی حاجت داره میگه یاد یاد همه مظلومای عالم، هر کی که ظلم در حقش میشه در محضر مولا دستای مش کرده. امیر المؤمنین امیر المؤمنین امیر المؤمنین امیر المؤمنین امیر المؤمنین. اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج. همه دعاها همینه، اللهم عجل ولیک الفرج. خیلی مریض التماس دعا گفتن شفای مریضا لطف کنید در محضر مولا امیرالمومنین یک حمد شفا بکنید. ذاکرا همه من حلال کنن. قرارمون فردا انشالله بین الحرمین کربلا باشه. بلند صدا